زنده‌دوش واسه اینکه ازت شکایت نکنه رفته پاکستان. زنده‌دوشو از مشکلات اینجا فراری دادم تا نفس راحت بکشه. ولی احمد از قبل اونجا بوده. زنده‌دوش که هیچی به من نگفت. تماسم نگرفته. یعنی اونجا همه چی خوبه؟ الو. سلام علیکم زنده‌دوش، من وحیدم. علیک سلام وحید، حالت چطوره؟ خدا رو شکر من خوبم، ولی از بابت شما نگرانم. وحید تو خیلی به هم کمک کردی، اما دیگه نیازی نیست که نگران من باشی وحید. من پیش پدر و مادرم هستم، حالمم خیلی خوبه، خدا رو شکر، خوشحالم. شنیدم که احمدم اومده پاکستان. اینجا بود. بعد از اینکه بابام همه جزئیاتو فهمید اونو انداخت بیرون. کار خوبی کرده. این آدما خیلی حیله‌گرن. احمدم مثل سنا میخواد شما رو گول بزنه، ولی اصلا گول حرفاشو نخورین. باهاش هیچ ارتباطی نداشته باشین. من نمیخوام باهاش هیچ ارتباطی داشته باشم. دیگه کنار پدر و مادرمم. دیگه اونا مسئول من. دعا میکنم که توی اهدافتون موفق بشین. مراقب خودتون باشین. ممنونم. خدا نگهدار. به خاطر غرور و خودخواهی خودش منو کتک زد. فقط به من نه، به بچه‌ای که قرار بود دنیا بیادم ظلم کرد. تو اشتباه نکردی، تو گناه کردی. منو بردی اونجا و دور انداختی. حتی زندگیمو، همه چیزمو ازم گرفتی. دایی جان یه لحظه به حرفم گوش بده خواهش. همین لحظه از خونم گم شو بیرون. من کجا برم؟ این دیگه مشکل من نیست، این مشکل توه. قبل از اینکه دستم دایی بلند شه از اینجا گم شو بیرون. از اینجا برو بیرون. دایی جان به حرفم گوش بده خواهش میکنم. آروم باش دایی جان. دایی خواهش میکنم. تو نمیگم گم شو بیرون. من اشتباه کردم. دایی نمیگوش بده خواهش میکنم. برو بیرون. دایی کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.